نوشیدن آب برای تنظیم عملکرد بدن و صحت انسان حیاتی است. متخصصین در آکادمی تغذیه نیویورک میگویند که آب برای متابولیسم بدن مهم است و کمبود آن در بدن باعث بروز مشکلات صحی زیاده می شود. برای دریافت معلومات بیشتر در این باره دکتر امید همکار، استاد پانتون و متخصص داخل عمومی که در استودیو کابل مهمان برنامه ما هستند با ایشان گفتگو میکنیم. دکتر صاحب با سلام به شما، از فواید نوشیدن آب بگوین و ای که شما نوشیدن چی مقدار آب در روز توصیه میکنین؟ مشکورم از شما. به نام پروردگار سلام بر شما و سلام به تمام بینندگان تلویزیون شما. آب یک ماده حساسی و حیاتی برای تمام موجودات یا به خصوص انسان ها شمرده می شود و خود آب یک ماده معجزه کننده در بدن هست. توصیه حد هضمی خود آب در 24 ساعت به یک فرد کاهل در حدود 2.2 لیتر که 9 گلاس آب میشه توصیه میشه. بله، خب دکتر صاحب گفتم میشه کمبود آب باعث ایجاد مشکلات بسیار زیاد در بدن میشه. میشه که لطف کنین از عوارضش بگوین، از عوارض کم نوشیدن آب و ای که چی نشانه های را ای تبارز میته وقتی که فرد دچار کمبود آب باشه در بدن خود؟ دقیقا، کم آبی در بدن میتونه که مشکلات زیاد را ایجاد بکنه. در قدم اول میتونه که باعث کسالت در بدن ما شوه، در قدم دوم میتونه که سردردی ها را ایجاد بکنه، در قدم سوم میتونه که تفلسات جلدی را ایجاد بکنه، مشکلات سیستم هضمی مانند کانسپیشن یا قبضیت بر ما ایجاد بکنه. کم آبی در بدن ما میتونه که باعث بروز به اندازه زیاد آفات سیستم بولی تناسلی در نزد ما شوه. میتونه که خود کم آبی میتونه که باعث سنگ های کلیوی یا تشکل سنگ های کلیوی در نزد ما شوه و همچنان میتونه که افزایش سرطان های روده و یا امای بزرگ در نزد ما افزایش بدهد. خب دکتر صاحب، قسمی که بیننده محترم هم در جریان ازی هستند، در افغانستان اکثرا چای می نوشند و بسیار یک فرهنگ قوی چای نوشیدن رایج است و زیادتر وقتا باور مردم به این است که چای می تانه یک جایگزین باشه برای آب. نظر شما چی از دی باره؟ به نظر ما و نظر پژوهشگرایی که در بخش صحت کار میکنه، هیچ ماده نمیتونه که جایگزین آب باشه، اما میتونه که به صورت موقتی میتونه که جایگزین آب بسازه. ما چای سبز و یا چای سیاره و همچنان در اواخر که از قهوه زیادتر استفاده میکنن میتونیم که ما جایگزین بکنیم، اما به صورت موقتی، چرا که افزایش خوردن یا افزایش چای سیاه و چای سبز میتونه که برادرایی که مشکلات به ما ایجاد میکنه به صورت دوامی یک باعث بروز مشکلات سیستمیک در نزد ما شود. فرض مثال اگر ما از چای سیاه به صورت دوامدار استفاده میکنیم میتونه که باعث کم خونی ها و باعث عدم جذب خود آهن در بدن ما شود و باعث کمخونی در نظر ما شود. و اگر ما کافئین زیاد استفاده میکنیم در بدن ما، همچنان میتونه که باعث هایپر حسیدگی یا بلند رفتن حسید در داخل معده ما شود که میتونه در روزمره میتونه که مشکلات سیستمیک که دیگه در کلیه های ما و در قسمت گلومیرول هایش ایجاد بکنه. خب دکتر صاحب، در ماه رمضان قرار داریم و شما توصیه تان برای روزه دارا چی است؟ چه مقدار آب بگیرن و به چه رقمی آب بنوشن که بتونن در طول روز هم از کمبود آب جلوگیری کنن در بدن خود؟ خوب ترین آبی که ما در جریان ماه مبارک رمضان استفاده میکنیم انگام افطار هست که ما زمانی که افطار میکنیم با یک عدد خرما یا دو عدد خرما، اگر آب شیر گرم باشه به نهایت کمک کننده است. به اندازه یک گلاس آب تا ای که سیستم هضمی ما پریتلا یا اجرایکی که میخواد یک افرازات انزایم ها و اسید معده در داخل معده ما صورت میگیره، هم معده ما آماده میشه و هم میتونیم که ما یک تشنگی خود رفع بکنیم. بعد از او میتونیم که نماز ادا کرده آهسته آهسته میتونیم که از آب شیر گرم، اگر آب شیر گرم نیم باشه، کسایی که اقتصادش نسبتا خوبتر است، شیر بدیل خوب هست، میتونه کمک کننده باشه. اگر کسانی که نمیتونه آب و چای آب و شیر استفاده بکنه، از چای سبز کم رنگ هم توصیه میشه که میتونه هم در قسمت سردردیایی که در جریان روز به کم آبی روبرو شدن میتونه که رفع بکنه و هم در طول شب. زیادترین مقداری که آب توصیه میشه و پزشکگرا براش پیشنهاد میکنه به کسایی که روزه دار هست و روزه میگیرن، از بعد از غذای شب تا انگام سحر هست. بله. که میتونن در حدود 3-4 لیتر آب میتونن که استفاده بکنن. اگر کسایی که در تعرقی هستن، کسایی که در آفتاب زیادتر کار میکنن، اونا میتونن که بدیل خوبه، میتونن که سیرومای خانگی جور بکنن و یا ای که از تربوز استفاده بکنن. تشکر دکتر صاحب از اینکه لطف کردین و راجع به فواید آب برای بیننده ما توضیحات دادین. وقتتان خوش.